گئولوگ‌های تاجیکستان و چین دوام 6 سالی آموزش در مرز دو کشور وجود 43 میدان متال‌های قیمت‌بها را ثبت کردند. طلا، نقره، پلادیوم و پلاتین از مهمترین بازیافت‌های این آموزش بوده است که حالا از آنها نمونه‌گیری شده است. رحمانبک بخت‌دولتов معاون رئیس سراداره گئولوژی تاجیکستان روز 15 مارس بر رادیو آزادی گفت حالا تنها آموزش انجام شده است ولی معلوم نیست که این کان‌ها کی و از جانب کدام شرکت‌ها استخراج می‌شوند. توصیه می‌کنیم که در این حدود هم خیلی کان‌ها در حدود خطا هستند و احتمالیت پیدا شدن آنها در حدود تاجیکستان هم است. فکر داریم که اگر در خطا باشد همون چیز ممکن است که در تاجیکستان همون چیز باشد. این مسئول سراداره گئولوژی تاجیکستان میگوید خلاصه‌های این آموزش 6 ساله در یک گزارش خلاصه و برای تصمیم گیری به مقامات دخلدار دو کشور سپرده خواهد شد. این آموزش زمانی آغاز شد که در ماه ینوری سال 2011 پارلمان تاجیکستان سازشنامه دادن قسمی از زمین بحثی به جانب چین را با اکثریت رای به تصویب رساند و آموزش ذخیره‌های طبیعی بدخشان تاجیکستان از جانب کشور همسایه در هماهنگی با متخصصان تاجیک نیز در حال انجام یافت که بر اساس حساب‌های رسمی علاقه بیش از 50% کان‌های طلای تاجیکستان را شرکت‌های چینی با سهمیه‌های بالاتر از 60% در اختیار دارند. کارشناسان نیز میگویند با احتمال زیاد ذخیره‌های دست ناخورده در ولایت بدخشان را شرکت‌های چینی استخراج خواهند کرد. دوام 10 سال اخیر شرکت‌های چینی به تاجیکستان وارد شده در بخش‌های مختلف سرمایه‌گذاری می‌کنند. بر اساس اطلاع رسمی کان‌های طلا نیز یکی از بایگری‌های تاجیکستان دانسته می‌شوند که اکثراً از جانب شرکت‌های چینی کارکرد می‌شوند. بیش از 1 میلیارد دلار از 2 میلیارد دلار قرض خارجی تاجیکستان هم از چین است و پکین برای چند سال آینده به دوشنبه وعده باز 6 میلیارد دلار سرمایه دیگر داده است که بیش از 3 میلیاردش برای ساختن 400 کیلومتر قسمت تاجیکستانی خط 4 لوله گاز آسیای مرکزی چین صرف خواهد شد. اخیراً خبر رسید که اجرای این طرح موقتا قطع شده است.